دنیا به آدمهای مهربون پاداش نمیده. به آدمهای تیز، صبور و سرد پاداش میده. بهت گفتن مهربون باش، کمک کن، باهوش باش، ولی متواضع. ولی دور و برت رو نگاه کن. آیا این آدما هستن که کنترل رو دستشون دارن؟ اونایی که بالا میرن کسایی هستن که 5 حرکت جلوتر فکر میکنن. فقط وقتی لبخند میزنن که به دردشون بخوره. احساسات رو از تصمیم جدا میکنن. سکوت رو به سلاح تبدیل میکنن. از جذابیت به عنوان طعمه و از هوش به عنوان چاقوی جراحی استفاده میکنن. ماکیاولی مهربونی رو تحسین نمیکرد. اون شایستگی، وضوح بیرحمانه و نبوغ سرد رو تحسین میکرد. اون معتقد بود فقط ذهن استراتژیک میتونه هرج و مرج رو کنترل کنه. نبوغ به تنهایی قدرت نیست. نبوغ سرد قدرته. چون گرما تو رو قابل پیش بینی میکنه، سردی تو رو ترسناک. اگه میخوای بر زندگیت حکومت کنی، نه فقط زنده بمونی، باید تکامل پیدا کنی. این دنیا زمین بازی نیست. یه صفحه شطرنجه. و اونایی که احساسی بازی میکنند، از نظر احساسی هم میبازن. پس ذهنت رو تیز کن. احساساتت رو مهر و موم کن و تبدیل به چیزی شو که هیچ وقت فکرش رو نمی کنن. یه نابغه سرد. یه نابغه سرد وقتش رو با سرزمش کردن دنیا هدر نمیده. برای انصاف گریه نمیکنه یا برای ترحم التماس نمیکنه. یه حقیقت بیرحمانه رو میپذیره. هیچ کس قرار نیست نجاتش بده. ذهنیت قربانی یه بیماریه. دروغ پچ پچ میکنه. بهت میگه شرایطت منحصر به فرده که رنجت توجیهی برای بی حرکتی توه. اما یه نابغه سرد این توهم رو همونطور که هست میبینه. یه تله. اون امیدوار نیست که اوضاع تغییر کنه. استراتژیش رو تغییر میده. درد، خیانت، باخت. آدم معمولی احساساتی و واکنشی میشه. فرو میپاشه. اما نابغه سرد از نظر احساسی واکنش نشون نمیده. مطالعه میکنه. نگاه میکنه، یاد میگیره و از خاکستر شکست یه امپراتوری از بینش میسازه. قربانی ها داستانشون رو رمانتیک میکنن. نابغه ها پایان داستان رو دوباره مینویسن. باید دست از همزاد پنداری با رنجت رو برداری. هیچ کس به ضعفی که لباس بهانه های شاعرانه پوشیده احترام نمیذاره. تو رها شدی. ازت استفاده شد. نادیده گرفته شدی. خوبه. یه نابغه سرد شکست رو شرم‌آور نمیبینه. اون رو به عنوان یک مورد مطالعاتی میبینه. هر اشتباه، هر دلشکستگی ثبت میشه. کالبد شکافی میشه. فهمیده میشه. چرا بهت خیانت کردن؟ چی رو از دست دادی؟ چطور میشه این اتفاق دیگه هیچ وقت نیفته؟ این ذهنیت تغییر رو به هوش و هوش رو به استراتژی تبدیل میکنه. آدم‌هایی که احساسی زندگی میکنن هیچ وقت تکامل پیدا نمیکنن. اونا به دنبال راحتی هستن، نه قدرت. و راحتی تابوت دگرگونیه. تو کنترل میخوای؟ پس این رو بفهم. دنیا به تو التیام بدهکار نیست. بهت اهرم رو پیشنهاد میکنه، اما فقط اگه به اندازه کافی سرد باشی که اون رو بگیری. به همین دلیله که نابغه سرد هیچ وقت بازی احمق‌ها رو انجام نمیده. اون سعی نمیکنه به مردم بفهمونه که کیه. با کسایی که پایینتر از سطحش هستن بحث نمیکنه. وقتش رو با مطالبه عدالت از یه سیستم دستکاری شده هدر نمیده. اون تبدیل به استثنا میشه. در سکوت کار میکنه. زرهش رو ارتقا میدهد و وقتی برمیگرده آدم‌هایی که نادیدش گرفتن حتی تشخیص نمیدن که به چی تبدیل شده. چون نبوغ سرد در مورد دگرگونی بدون اعلامه، در حالی که بقیه دردشون رو پست میکنن تا درد رو به سلاح تبدیل میکنی. لایه‌های ذهنی میسازی. افکارت رو آموزش میدی که به دنبال زوایا باشن، نه همدردی. هر اتاقی که واردش میشی بررسی میکنی. کی کنترل رو دست بشه؟ هر شخص از چی میترسه؟ قدرت کجا پنهان شده؟ اون آگاهی بیطرف
استراتژیک همونطوریه که نبوغ سرد عمل میکنه. در مورد صدای بلند نیست، در مورد غیر قابل انکار بودنه. حقیقت بیرحمانه‌ای که ماکیاولی بهت میگفت اینه: بیشتر مردم هیچ وقت بهت احترام نمیذارن اگه مثل یک قربانی رفتار کنی. ممکنه وانمود به همدردی کنن، اما در اعماق وجودشون ضعف رو حس میکنن. اونا ازت نمیترسن، بهت نیاز ندارن، فراموشت میکنن. اما لحظه‌ای که دست از درخواست انصاف برمیداری، لحظه‌ای که از نظر احساسی واکنش نشون نمیدی، لحظه‌ای که دست از قابل خواندن بودن برمیداری، خطرناک میشی و توی دنیای دستکاری کننده ها، شکارچی ها و دروغگوها تنها راه برای زنده موندن اینه که از همشون تیزتر باشی. پس قربانی رو در وجودت بکش. برای ضعفش سوگواری کن، بعد خاکش کن. چون دنیا به چیزی که خونریزی میکنه احترام نمیذاره، فقط به چیزی که یاد میگیره احترام میذاره. از این به بعد هر باخت تبدیل به تحقیق میشه. هر خیانت تبدیل به یک نقطه داده میشه و هر شکست تبدیل به یک ارتقاء سرد برای سیستم عامل تو میشه. تو شکست نخوردی، داری محاسبه میکنی و به زودی فقط بازی رو انجام نمیدی، اون رو کنترل میکنی. اینجوری یه نابغه سرد صعودش رو آغاز میکنه. نه با اشک، بلکه با یک دگرگونی کامل ذهنی. نابغه سرد حقیقتی رو میفهمه که بیشتر مردم هرگز قبول نمیکنن. احساسات دروغ میگن، نتایج دروغ نمیگن. ممکنه نسبت به فرد اشتباهی احساس وفاداری کنی. ممکنه توی یه نقشه بنبست احساس امید کنی. ممکنه برای دوری از یک تله احساس گناه کنی. و این خطرناکه، چون احساس به عواقب اهمیت نمیده. به راحتی، هویت و وابستگی اهمیت میده. اما قدرت واقعی هیچ نیازی به راحتی نداره. اون وضوح میخواد. ماکیاولی هشدار داد اونایی که در زمان اشتباه به اخلاقیات میچسبن توسط کسانی بلعیده میشن که این کار رو نمیکنن. این حتی بیشتر در مورد احساسات کاربرد داره. یک توهم نرم که تو رو وسوسه میکنه تا وقتی که باید عمل کنی تردید کنی. باید خودت رو تربیت کنی که بپرسی آیا این تصمیم برای نتیجه طراحی شده یا برای آسایش؟ اگه جواب آسایشه متوقف شو، چون آسایش احساسیه و احساسات دشمن استراتژی هستن. واضح بگم، این به این معنی نیست که بی‌عاطفه میشی. این به این معنیه که قلبت دیگه تصمیماتت رو رهبری نمیکنه. میتونی همه چیز رو حس کنی، اما به هیچ چیزی عمل نکنی، مگر اینکه با مأموریتت هماهنگ باشه. این چیزیه که نابغه سرد رو از هوش حساس جدا میکنه. آدم حساس توی شک به خودش غرق میشه. میدونه چی باید بکنه، اما اول به اجازه همه نیاز داره. نابغه سرد اجازه احساسی نمیخواد. سخت‌ترین تصمیم رو میگیره. دوستی که تبدیل به یک وزنه مرده شده رو قطع میکنه. از عاشقی که اون رو از مأموریتش دور میکنه دوری میکنه. کار آشنایی که جاه طلبیش رو میکشه در ازای یه حقوق ثابت رها میکنه. چون احساسات وفاداری به گذشته است و گذشته جایی در برنامه‌های یک نابغه سرد نداره. اگه میخوای به جلو حرکت کنی، چیزی باید پشت سر گذاشته بشه. شاید یه شخص، شاید یه باور، شاید یه نسخه ضعیف‌تر از خودت. هر چی که هست آروم نمیره. گریه میکنه. حس گناه بهت میده. خاطرات و احساسات رو بالا میاره. اما اگه وضوح میخوای، باید از اون رد شی. با احساسات مذاکره نمی کنی. اون رو پاک می کنی. ماکیاولی نوشت اگر مجبور به انتخاب باشیم، ترسیدن از عشق داشتن بسیار امن‌تر است. چرا؟ چون ترس به منطق احترام میذاره. عشق به فانتزی میچسبه. باید وضوح رو به مهربونی، نتیجه رو به پشیمانی، تصمیمات رو به تأخیرها ترجیح بدی. به هر امپراتوری، هر رهبر، هر نیروی قدرتمند در تاریخ نگاه کن.
همشون تصمیماتی گرفتن که قلب‌ها رو شکوند، اما اون قلب‌ها اگه تردید می‌کردن خودشون رو میشکوندن. این حقیقت تاریکیه که هیچ کس نمیخواد اعتراف کنه. گاهی اوقات تصمیم درست اشتباه حس میشه. درد داره، اما تنها راه به جلوه. باید حاضر باشی به آدم‌هایی که برات مهمن آسیب بزنی. اگه جلوی کاری که باید انجام بشه رو میگیرن، باید حاضر باشی از چیزی که دوست داری دست بکشی اگه تو رو به پایین میکشه. باید حاضر باشی راحتی رو برای کنترل قربانی کنی، چون احساسات قضاوت رو مبهم میکنه. تو رو وادار میکنه به آدم‌هایی که گوش نمیدن خودت رو توضیح بدی. تو رو وادار میکنه با کسایی مذاکره کنی که از قبل تصمیم به خیانت بهت گرفتن. احساسات قلاده است. نابغه سرد اون رو قطع میکنه و وقتی اون قلاده از بین رفت، غیر قابل پیش بینی، غیر قابل دسترس و غیر قابل توقف میشی، چون هیچ کس نمیدونه تو چی کار میکنی، حتی احساسات خودت. این قدرت بی‌طرف بودنه. وقتی دیگه به تایید احساسی نیاز نداری، خطرناک میشی. قادر به عمل کردن با منطق خالص میشی، نه از روی خشم، نه از روی انتقام، بلکه از روی هدف. این به این معنی نیست که ربات میشی، به این معنیه که دقیق میشی. دقیقاً میدونی کی ضربه بزنی و بدون چشمک زدن ضربه میزنی. نابغه سرد از آسیب زدن به احساسات نمیترسه. اون از هدر دادن وقت، از دست دادن شتاب و نرم شدن در دنیایی که نرمی رو میبلعه میترسه. پس دفعه بعدی که تردید میکنی چون حس اشتباهی داره، از خودت بپرس آیا واقعاً اشتباهه یا فقط تو رو ناراحت میکنه؟ چون عظمت هیچ وقت توی راحتی رشد نمیکنه و وضوح هیچ وقت از طریق اشک نمیاد. از طریق سکوت، استراتژی و تمایل به عمل، مثل یک چاقو توی تاریکی میاد. دقیق، ساکت و سرد. این انضباط نبوغ سرده. تو کاری رو انجام میدی که باید انجام بشه، حتی اگه بقیه رو ناراحت کنه، حتی اگه خودت رو ناراحت کنه، چون دیگه به احساساتت جواب نمیدی، به آیندت جواب میدی. برای اینکه تبدیل به یک نابغه سرد بشی، باید در هنر فاصله احساسی استاد بشی. نه فقط از مردم، بلکه از احساسات خودت. احساسات مفید هستن، اما فقط وقتی تو اونها رو کنترل کنی. وقتی اونا تو رو کنترل کنن، تبدیل به یک عروسک میشی. قابل پیش بینی، ضعیف. ماکیاولی این رو میدونست. اون فهمید که قدرت به احساساتی ترین آدم‌ها تعلق نداره، بلکه به حساب شده ترین آدم‌ها تعلق داره. حاکمی که از روی خشم یا ناامیدی واکنش نشون میده، به سرعت تبدیل به یک مهره در دستان دستکاری کننده ها میشه. فاصله احساسی بی‌تفاوتی نیست، انضباطه. این تواناییه که همه چیز رو حس کنی و به هیچ چی عمل نکنی تا وقتی که زمانبندی بی‌نقصه. اینجوری کنترل رو به دست میاری، چون لحظه‌ای که مردم میتونن تو رو بخونن، نشانه‌هات، واکنش‌هات، ناامنی‌هات رو شروع به شکل دادن به رفتارت میکنن. تحریک کردنت، حس گناه دادنت و دستکاریت آسون میشه. اما وقتی کمتر حرف میزنی، وقتی هیچی رو فاش نمی کنی، وقتی از نظر احساسی نامرئی میشی، تبدیل به یک تهدید میشی. نابغه سرد از کوره در نمیره، عقب میکشه. وقتی بقیه فریاد میزنن، اون گوش میده. وقتی بقیه نمایش بازی میکنن، اون نگاه میکنه و وقتی حرف میزنه، کلامش تأثیر داره. چون سکوتش انتظار رو ساخت. سکوتت باید از صدای اونا تیزتر باشه. فاصله احساسی بنیاد وضوح ذهنیه. بهت اجازه میده چیزی رو که حس میکنی از کاری که باید انجام بشه جدا کنی. ممکنه خشم رو حس کنی، اما صبر رو انتخاب میکنی.
ممکنه میل رو حس کنی اما زمان بندی رو انتخاب میکنی. ممکنه خیانت رو حس کنی اما استراتژی رو انتخاب میکنی. این خویشتن‌داری تو رو نشکن میکنه، چون اگه نتونن تو رو تحریک کنن نمیتونن کنترلت کنن. ماکیاولی یه بار گفت یک حاکم عاقل هرگز نباید به بعدش عمل کنه اگر این کار علیه منافعش باشه. برای عمل کردن به نفع خودت اول باید از چنگال وفاداری احساسی فرار کنی. این یعنی حتی از هویت خودت هم بی‌طرف بشی. اون بخشی از تو که نیاز به دوست داشته شدن، فهمیده شدن یا تایید شدن داره باید بمیره. قدرتت لحظه‌ای رشد میکنه که دست از نیاز به تایید احساسی بر میداری. دیگه سکوتت رو توضیح نمیدی. دیگه از جاه طلبیت دفاع نمی کنی. دیگه لبه تیزت رو برای راحت کردن بقیه نرم نمی کنی. به جاش از فاصله احساسیت برای به دست آوردن اطلاعات استفاده می کنی. بذار بقیه حرف بزنن. بذار هر کلمه‌ای که میگن در حالی که تو ساکتی یک هدیه باشه. یک اشعه ایکس به درون روحشون. غرور اونا مطالبه میکنه که سکوت رو پر کنن. بذار این کار رو بکنن و تو یادداشت برمیداری. ضعف‌ها رو دسته‌بندی میکنی. محرک‌های احساسی رو حفظ میکنی. حرکاتت رو با دقت جراح آماده میکنی. اینجوری دستکاری خنثی میشه، چون از قبل اون رو میبینی. تو واکنش نشون نمیدی، مسیر رو تغییر میدی. به مردم هشدار نمیدی، تهدید نمی‌کنی، فقط منتظر میمونی و وقتی لحظه مناسبه ضربت اونقدر ظریف و بی صداست که اونا حتی نمیدونن کار تو بوده. این قدرت فاصله احساسیه. اون درگیری رو به فرصت، دشمنان رو به موارد آزمایشی و درام رو به شطرنج تبدیل میکنه. لازم نیست از خودت دفاع کنی. لازم نیست فریاد بزنی، بحث کنی یا چیزی رو ثابت کنی. خویشتن‌داری تو بلندتر از هر ابراز خشمی حرف میزنه و نتیجهش اینه مردم شروع به احترام گذاشتن بهت میکنن. نه از روی عشق، بلکه از روی عدم قطعیت. اونا نمیدونن به چی فکر میکنی، نمیدونن چی کار میکنی، نمیدونن موقعیتشون کجاست. و اون ترس، اون سردرگمی همون کنترله. برای تبدیل شدن به یک نابغه سرد، خودت رو تربیت کن که بدون واکنش مشاهده کنی. بذار احساسات مثل باد از درون فولاد عبور کنن. استوار، دست نخورده، غیر قابل خواندن باقی بمون. متوجه میشی که توی فاصلت تسلط به دست میاری. توی آرامشت مرگبار میشی و توی سکوتت خطرناکترین ذهن توی اتاق. قدرت تصادفی نیست. از قوانین، الگوها و فرمولها پیروی میکنه. درست مثل ریاضیات. نابغه سرد با زندگی مثل یک سیستم برای رمزگشایی رفتار میکنه. اون حدس نمیزنه. امیدوار نیست که همه چیز خوب پیش بره. اون مطالعه میکنه، امتحان میکنه، محاسبه میکنه. ماکیاولی سیاست رو به عنوان یک معادله، طبیعت انسان رو به عنوان یک ثابت و استراتژی رو به عنوان یک متغیر میدید که میتونی کنترلش کنی. آدم معمولی از نظر احساسی کور زندگی میکنه. به رفتار سطحی واکنش نشون میده. به کلمات واکنش نشون میده و فریب ظاهر رو میخوره. اما نابغه سرد عمیق‌تر نگاه میکنه. اون میدونه که پشت هر لبخند یه انگیزه است. پشت هر وعده یه اهرمه و پشت هر عمل مهربونی یه هزینه است. پس آدم‌ها رو کالبد شکافی میکنه، نه برای قضاوتشون، بلکه برای فهمیدن نقش اونها توی بازی. کی نفوذ داره، کی دنبال تاییده، کی ناامنه، کی معتاد به تاییده. این چیزها رو نه به عنوان نقص، بلکه به عنوان دسته برای حرکت دادن مردم میبینه. درست مثل فیزیکدانی که جاذبه رو میفهمه، نابغه سرد هم جاذبه روانشناختی رو میفهمه. کشش ترس، شهوت، حسادت، طمع و جایگاه. اون از دستکاری فرار نمیکنه. اون رو مطالعه میکنه. چون فقط وقتی میدونی نفوذ چطور کار میکنه، میتونی در برابرش مصون بشی.
به همین دلیله که نبوغ سرد به خودآگاهی بیرحمانه نیاز داره. نمیتونی فقط بقیه رو مطالعه کنی، باید خودت رو هم مطالعه کنی. چی تو رو تحریک میکنه؟ چی تو رو متقاعد میکنه؟ نقاط کور تو کجا هستن؟ چون اگه خودت رو کنترل نکنی، کس دیگه این کار رو میکنه. نابغه سرد احساسات رو از فرایند یادگیری حذف میکنه. شکست رو شخصی نمیگیره. اون رو جمع آوری، طبقه بندی و روش‌هاش رو اصلاح میکنه. مثل یک دانشمند توی آزمایشگاه. هر واکنش و هر تاکتیک رو امتحان میکنه. چی کار میکنه؟ چی نتیجه معکوس میده؟ چی سکوت، ترس و احترام رو تحریک میکنه؟ به همین دلیله که بیشتر مردم نمیتونن در قدرت صعود کنن. اونا همه چیز رو شخصی میکنن. اونا فکر میکنن هوش هیجانی به معنی مهربون بودنه. اما در دستان یک نابغه سرد، هوش هیجانی تبدیل به یک سلاح میشه. بهت میگه کی چاپلوسی کنی، کی بترسونی، کی ناپدید شی و کی سکوت رو مثل یک حکم مرگ تحمیل بدی. تو دیگه قربانی حالات روحی نیستی. تو استاد سیگنال ها هستی. ماکیاولی معتقد بود که بخت و اقبال به نفع اونایی که آماده هستن. نابغه سرد همیشه آماده است. اون تاریخ رو خونده. حاکمان ظالم، تاکتیکدانها، اغواگرها، دروغگوها و فاتحان رو مطالعه کرده. اون فقط کتاب نمیخونه، رفتارها رو میخونه. وارد اتاقی میشه و دینامیک‌های ناگفته رو میبینه. کی قدرت رو میخواد ولی مهارتش رو نداره؟ کی تظاهر به تواضع میکنه اما تشنه سلطه است؟ کی از رویارویی میترسه و زیر فشار از هم میپاشه؟ تو یاد میگیری تشخیص بدی که کی داره شطرنج بازی میکنه و کی داره دوز بازی میکنه. بعد تصمیم میگیری که کی رو نادیده بگیری، کی رو دستکاری کنی و کی رو جایگزین کنی. چون نابغه سرد هیچ وقت واکنشی نیست. اون موضعی عمل میکنه. خودش رو توی اتاقهایی قرار میده که میتونه قبل از ضربه زدن مشاهده کنه. اون به بقیه اجازه میده که گرسنگی، غرور و ضعفشون رو فاش کنن و وقتی خودشون رو برملا کردن حرکت میکنه. نه انرژی هدر رفته، نه سر و صدای غیر ضروری، فقط دقت جراحی. درس ساده است. با قدرت مثل یک زبان، یک فرمول، یک کد رفتار کن. هر روز اون رو مطالعه کن. هر تعامل رو رمزگشایی کن و وقتی بالاخره اون رو فهمیدی، دیگه هیچ وقت دنبالش نمی کنی. تو تبدیل به یک منبع قدرت، یک گره نفوذ، یک ذهن میشی که ازش میترسن. چون نمیتونن بفهمن چطور همیشه 3 قدم جلوتری و جواب ساده است. تو مطالعه کردی، اونا نکردن. این مزیت نابغه سرده. تو میخوای یک نابغه سرد بشی؟ پس دست از کاتی شدن با بقیه بردار. دست از فروتنی بردار وقتی دنیا فقط به حضور احترام میذاره. باید یه شهرتی بسازی که در مورد هوش پچ پچ نکنه، بلکه سکوت رو طلب کنه. لحظه‌ای که وارد یه اتاق میشی، آدم‌های معمولی از 2 چیز میترسن: وضوح و دقت. یه نابغه سرد هر دو رو از خودش ساطع میکنه. در مورد هوشش لاف نمیزنه، بلکه اجازه میده کلماتش مثل تیغ ضربه بزنن. حساب شده، دقیق و سرد. اون نیازی به اثبات ارزشش نداره. اون بقیه رو مجبور میکنه که ارزش خودشون رو زیر سوال ببرن. این در مورد غرور نیست. در مورد مهندسی یک شهرت اونقدر تیزه که بقیه قبل از اینکه تو رو به چالش بکشن به خودشون شک میکنن. ماکیاولی آموزش داد این عناوین نیستند که به مردان افتخار میبخشند، بلکه مردانند که به عناوین افتخار میبخشند. یعنی قدرتت نباید از مقامی که داری بیاد، باید از نحوه رفتار خودت و اینکه چقدر سریع بقیه برتری تو رو حس میکنن بیاد. لحنت، زمان بندیت، انضباطت، همه اینها یک پیام رو میفرستن. من با آدمهای معمولی رقابت نمی کنم. اونها رو حذف می کنم. اینجاست که بیشتر آدمهای باهوش شکست می خورن.
اونا فکر میکنن هوش کافیه. نیست. اگه نبوغت آدمهای معمولی رو مرعوب نکنه، یک درخشش هدر رفته است. آدمهای معمولی عاشق ذهنهای نرم هستن. اونا میخوان تو فروتن متواضع و خوب باشی. چرا؟ چون این تو رو برای اونها امن نگه میداره. اما لحظه‌ای که فیلترهات رو برمیداری، لحظه‌ای که شروع به حرف زدن با وضوح و عمل کردن بدون تردید میکنی، تبدیل به آینه‌ای میشی که ضعف اونها رو بازتاب میده. و آدمهای ضعیف از آینه متنفرن. اونا تو رو متکبر، زیادی مستقیم، زیادی سرد و زیادی حساب شده میخونن. بذار حرف بزنن. چون وقتی یه شهرت میسازی که باعث ناراحتی میشه، فاصله هم ایجاد میکنی. و اون فاصله از وقت، انرژی و تمرکزت محافظت میکنه. مثل ماکیاولی فکر کن. یک شخصیت بساز که حتی در دیابت هم بهش احترام گذاشته بشه. این یعنی مردم باید از هدر دادن وقت تو بترسن. باید قبل از دروغ گفتن به تو 2 بار فکر کنن. باید توی مکالمه ها با احتیاط رفتار کنن، چون ذهنت زمین بازی نیست. تو اونجا نیستی که مردم حس خوبی داشته باشن. تو اونجا هستی که سلسله مراتب رو دوباره شکل بدی. شهرت با بودن همه جا ساخته نمیشه. با استراتژیک بودن در مورد دیده شدن ساخته میشه. کمتر بگو، بیشتر عمل کن، اما بذار اون چند کلمه‌ای که میگی فراموش نشدنی باشن. کلماتت باید پژواک داشته باشن. سکوتت باید مثل قضاوت حس بشه. به همین دلیله که نابغه سرد زیادی اجتماعی نیست. اون لحظاتش رو انتخاب میکنه. وقتی مهمه ظاهر میشه، وقتی ضروریه حرف میزنه و قبل از اینکه بقیه راحت بشن میره. چون راحتی آشنایی ایجاد میکنه و آشنایی باعث بی احترامی میشه. سردی تو باید مقدس، کمیاب و غیر قابل دسترس باشه. پس وقتی حرکت میکنی، مردم به یاد میارن و وقتی ناپدید میشی، غیبتت رو مثل یک هشدار حس میکنن. اینجوری آدمهای معمولی رو عصبی میکنی. باهاشون رقابت نمی کنی. اونها رو تحت الشعاع قرار میدی. تو تبدیل به مثالی میشی که در موردش به بقیه هشدار میدن. اسمی که در پچ پچ ها گفته میشه. حضوری که حتی بعد از رفتنت هم باقی میمونه. این در مورد ترسوندن به صورت بچگانه نیست. در مورد ساختن یک مزیت روانشناختیه. وقتی بقیه دور و برت تردید میکنن، تو برنده میشی. وقتی اونها در مورد کلماتشون به خودشون شک میکنن، تو برنده میشی. وقتی 2 برابر سخت‌تر آماده میشن، فقط به خاطر اینکه تو توی اتاق هستی، از قبل برنده شدی. چون قدرت واقعی یک نابغه سرد در نحوه حرکت اون نیست. در نحوه حرکت بقیه دور و بر اونه. پس چطور این رو بسازی؟ وقتی بقیه احساسی هستن، منضبط باش. وقتی بقیه مبهم هستن، دقیق باش. وقتی بقیه ناامید هستن، در دسترس نباش. وقتی بقیه فقط با صلاحیت هستن، بیرحمانه عالی باش. و مهمتر از همه، هیچ وقت خودت رو توضیح نده. قدرتی که خودش رو توضیح میده، لبش رو از دست میده. بذار اونها کنجکاو بمونن. بذار فرض کنن. بذار از رنجوندنت بترسن. بذار رمز و رازت کار خودش رو بکنه، چون شهرت از حضور قدرتمندتره. و وقتی درست ساخته بشه، حتی وقتی هیچی نمیگی برات کار میکنه. این آخرین شکل نبوغ سرده. نه فقط هوش، نه فقط کنترل، بلکه شهرتی اونقدر تیز که آدمهای معمولی رو قبل از اینکه حرف بزنی میترسونه. دنیا به آدمهای صدا بلند، مهربون یا حتی با استعداد تعلق نداره. به نابغه سرد تعلق داره. کسی که همه چیز رو حس میکنه ولی هیچ چی رو نشون نمیده. کسی که در سکوت حرکتها رو محاسبه میکنه، در حالی که بقیه وقتشون رو با واکنش نشون دادن هدر میدن. کسی که از درد به عنوان داده، از خیانت به عنوان سوخت و از طرد شدن به عنوان تمرین دقت استفاده میکنه.
تو دست از فکر کردن مثل یک قربانی برداشتی. احساساتت رو ساکت کردی. الگوهای قدرت رو اونقدر مطالعه کردی تا تبدیل به عادت شد. تصمیمات رو با وضوح جراحی گرفتی. آزاد از گناه، وفاداری یا راحتی، و حالا چیزی ساختی که بیشتر مردم هرگز نمیفهمن. هویتی که آدمهای معمولی رو بدون گفتن یک کلمه میترسونه. تو دیگه به دنبال تایید نیستی. توضیح نمیدی. جا نمیخوری. فقط حرکت میکنی. سرد، تمیز، با هدف، و وقتی مردم سعی میکنن پیش بینیت کنن شکست میخورن، چون تو فراتر از احساسات تکامل پیدا کردی. غیر قابل نفوذ شدی. غیر قابل خواندن. به آخرین نسخه خوش تبدیل شدی. مسلح، بی احساس، استراتژیک. این دنیای نابغه سرده. نه هرج و مرج، نه سر و صدا، فقط نتیجه. اگه این ویدیو چیزی رو درونت لمس کرد، لایکش کن. اگه آماده‌ای که مثل یک سلاح راهبری، سابسکرایب کن. این کانال برای آدم‌های معمولی نیست. برای اونایی که از نرم مردن امتناع میکنن. اونایی که سکوت رو به همدردی، منطق رو به عشق و قدرت رو به صلح ترجیح میدن. ذهنت رو نشکن کن. حضورت رو فراموش نشدنی کن و یادت باشه تو به این دنیا گرما بدهکار نیستی. سلطه بدهکاری. در حرکت بعدی میبینمت.